Hola, buenos días از بوئنوس آیرس، پایتخت کشور آرژانتین. معمولاً هر کسی اکثراً با شنیدن اسم بوئنوس آیرس و مخصوصاً کشور آرژانتین یاد فوتبال میفته که خیلی بی ربط هم نیست و واقعاً هم همینطور هست. مارادونا و الان هم مسی و کسایی هم که اهل شکم هستن یاد استیک میفتن، استیک آرژانتینی. و اتفاقا قبل از اینکه بیام به سمت بوئنوس آیرس کلی استیک متحرک هم در کنار جاده بود که در چراگاه‌های سرسبز و بسیار زیبا میچریدن و کسانی هم که اهل هنر و رقص هستن یاد تانگو آرژانتینی میفتن. امروز رو در بوئنوس آیرس با هم دیگه قدم میزنیم، میچرخیم ببینیم که با چی برخورد میکنیم، حال و هوای شهر به چه صورت هستش و در همین حین هم سعی میکنم که کمی توضیح بدم در مورد این شهر بسیار زیبا با تاریخ بسیار جالب و شنیدنی. بد نیست بدونین که معنی بوئنوس آیرس یعنی هوای خوب، وزش باد مطبوع و باد مناسب و دلپذیر. سفر امروز رو در حقیقت از محلی شروع میکنم به نام سان تلمو و دلیل اینکه از اینجا شروع میکنم به غیر از اینکه ایر بی ام بی که گرفتم در اینجا هست، علتش این هستش که اصلا بوئنوس آیرس از اینجا شروع شده. اینجا قدیمی ترین محله بوئنوس آیرس هستش. بذارین یک خط تاریخی رو بگیریم بریم جلو که هم در مورد این شهر بهتر متوجه بشیم و هم این که قدم به قدم شهر رو طی بکنیم، تاریخ رو طی بکنیم و اینجوری درکمون از بوئنوس آیرس و آرژانتین و تاریخ آرژانتین و فرهنگ آرژانتین هم بهتر میشه. بریم به اوایل قرن 16 میلادی، یعنی در سال 1516 میلادی برای اولین بار بود که دریانوردی به نام خوان دیاز کلی میاد به این منطقه، میرسه به اینجا و تقریبا میشه گفتش که اولین اروپایی بوده که وارد این منطقه میشه. میان اینجا و اینجا در حقیقت میمونن، کمپ میکنن، اینجا شروع میکنن به ساختن، ولی متاسفانه بعد از چند وقت که اینجا بودن این بومیای اینجا بهشون حمله میکنن و بومیای اینجا بهشون حمله میکنن و اینا هم فرار میکنن میرن. این آقای سولیس هم کشته میشه و میرن تا سال 1536، یعنی 20 سال بعد دوباره برمیگردن. اون موقع یک بابایی میاد به نام پدرو مندوزا میاد اینجا و دیگه اومدن که بمونن و موندن. میان اینجا و در حقیقت از همین جایی که الان من هستم، همین محله سان تلمو، شروع میکنن به ساختن و موندگار شدن. این آقای مندوزا هم خب خیلی معروف هستش، در حقیقت بنیانگذار بوئنوس آیرس هست و شهر مندوزا در آرژانتین هم به نام همین آقا هستش. خلاصه آقای مندوزا اومد اینجا و اینجا موندن، شروع کردن به ساخت و ساز و اینجا شد اولین محلی که در حقیقت اروپایی‌ها و اسپانیایی‌ها به اینجا اومدن. اینجا هم نگاه کنید مسی رو میشه دید و همه چیز اینجا فوتباله، یعنی کلی اینجا میشه فوتبال دید. بولیز و عکس مارادونا و شال مارادونا و کلاً اینم که پرچم بوکا جونیورز هست، تیم فوتبالی که مارادونا بازی میکرده توش. و خلاصه این محله رو میسازن و این محله بسیار زیبا هستش، معماری دوران استعماری رو داره و این مدل معماری، این مدل بالکن، این مدل رنگ و خب طبیعتا در طی این مدت‌ها خیلی تغییر پیدا کرده، ولی در این محل میشه بیشترین معماری کلونیال یا استعماری رو دید. خب طبیعتا وقتی که اون آقای پدرو مندوزا اومده اینجا، خب
اینجا رو اینجوری نساختن. مکان‌های ساده‌ای رو اینجا ساختن، چادر زده بودن اول و بعد شروع کردن به ساخت و ساز، تا اینکه کم کم از 40 سال بعدش یه شخصی میاد به نام خوان د گارای میاد اینجا و اساسی یک پلن میده برای شهرسازی اینجا، یه پلن خیلی مدرن که مخصوص همین دوران هم بوده، شبکه‌ای شکل و چهارخونه‌ای شکل، مهندسی، عبور حساب کتاب، درست درمون، یه پلن میدن و شروع میکنن اونو به ساختن و اون پلن تا الان تا برجا هستش. چیزی که خیلی جلب توجه میکنه در شهر بوئنوس آیرس پهن بودن خیابون‌ها هستش، خیابون‌های عریض که بعد از طراحی محله سان تلمو بعداً اومدن در قرن 19 میلادی این کار رو انجام دادن و حالا به اونم خواهیم رسید. چندین ساختمون منحصر به فرد در بوئنوس آیرس قرار داره که خیلی جالب هستن. مثلا یکی از قدیمی ترین بارها، کافه های اینجا و همچنین قدیمی ترین داروخونه این شهر، یعنی این داروخونه‌ای که سر نبش هستش، این ساختمون که برمیگرده به 1895 میلادی و اولین داروخونه بوده و زمانی مهمترین و بزرگترین داروخونه در آمریکای جنوبی بوده و میگن که اولین پنبه هم این فروخته و کماکان پنبه هم به همین نام که از اون زمان بوده اینجا به فروش میره. حالا داروخونه هم هستش هنوزا، نمیدونم مثلا بشه توش فیلم گرفت نگرفت چجوریه، با هم یه سر میریم تو، شاید بشه یه کارایی شد. ببینم مثلا این پنبه رو داره. Hola, una pregunta. ¿Puedo grabar poco aquí? Sí. Bueno, gracias. اون پنبه‌ای که اینجا میفروختن الان وجود نداره، من اشتباه خونده بودم، ولی اولین پنبه در حقیقت اینجا فروخته. مهمترین و قدیمی‌ترین داروخونه در آمریکای لاتین، آمریکای جنوبی. واقعا زیباست. نگاه بکنید این سقفو. و واقعا زیباست، واقعا یک اثر هنریه. یعنی میای داروهاتو میگیری، یک سری هم به یک موزه میزنی با نقاشی‌های بسیار زیبا از این نقاش ایتالیایی. و یه چیز خیلی خوشایند و خوب و باحال در آرژانتین، حداقل در بوئنوس آیرس، آدم‌های اینجا هستش. برخورد خوبی داشتن تا الان، یعنی یک نفر من ندیدم که برخورد بدی داشته باشه، بد برخورد کرده باشه. همه با لبخند، همه با خوشرویی و کمک میکنن و تقریبا هر جا هم خواستم فیلم بگیرم استقبال کردن، هم موافقت کردن و استقبالم کردن و خیلی این واقعا جالب هستش. و گفتم که اینو در مورد مردمان بوئنوس آیرس هم بگم که چه جور آدمایی هستن. اینجا همین معروفترین و مهمترین مکان در شهر بوئنوس آیرس هست، پلازا د مایو، یعنی میدان ماه می، که از همون 1580 موقعی که آقای گارای اومد این پلن رو داد، پلن منطقه سان تلمو رو که داد، یعنی این خیابون رو شما مستقیم برین میخوریم به سان تلمو. این پلن رو که داد یکم کشید به سمت شمال با مرکزیت و محوریت این مکان که بعدها اسمش شد پلازا د مایو. حالا چرا شد اسمش پلازا د مایو اینم تعریف میکنم. و پلن رو اینجا دادن، اینجا مرکز شد و بعد در سال 1879 اومدن این ساختمون رو ساختن. این ساختمون قرمز رنگ که شد مقر دولت، مقر رئیس جمهور، دفتر کار رئیس جمهور، که کلی اتفاقات هم در طی تاریخ به خودش دیده
و جالب اینجاست این قرمز بودن این بهش میگن روزادا، اسم این ساختمون هست روزادا و یعنی قرمز. به این دلیل هست این قرمزه، به خاطر اینکه موقعی که اینو ساختن برای رنگ کردن نمای این ساختمون اومدن رنگو با خون گاو مخلوط کردن و به همین دلیل رنگ این حدود تقریبا میشه گفتش نارنجی که نه قرمز مانند هست و بهش هم میگن کاسر روزادا، یعنی خانه سرخ. خب حالا اون خط تاریخی رو نخواهیم گم بکنیم، به این صورت هستش که آقای گارای اومد این پلن رو داد، این جا هم براش مشخص کرد، یک قلعه هم اینجا ساخت و اسمش هنوز پلازا دی مایو نبود و بعد آرژانتین شروع کرد به رشد. بوئنوس آیرس شروع کرد به رشد، کلی مهاجر و کسان دیگه اومدن اینجا و در حقیقت اینجا رشد پیدا کرد، به طوری که مثلا در سال 1778 جمعیت بوئنوس آیرس رسیده بود به 32,000 نفر و مثلا یک قرن بعدش شده بود 178,000 نفر و اوایل قرن 20 بوئنوس آیرس یکی از بزرگترین شهرها بود که بیشترین تعداد مهاجر رو داشت. همینطور می اومدن مهاجرین، مخصوصا خیلی ها از ایتالیا می اومدن، به طوری که میگن نزدیک به 40% جمعیت بوئنوس آیرس ایتالیاییون اصل هستن. و خب شهر بزرگ شد و خب دوران استعمار بود، دورانی که امپراتوری اسپانیا اینجا قدرت داشت، همه چی تحت نظر اونا بود و خب چرا اینقدر آدم می اومد اینجا؟ خب به چندین دلیل. سرزمین جدیدی بوده، خیلی ها بعد این باور بودن که اینجا نقره داره، طلا داره، میومدن اینجا و اصلا اسم آرژانتین از کلمه لاتین میاد به معنی نقره، به خاطر اینکه خیلی ها فکر میکردن که در اینجا پر هست از نقره. البته بوده، حالا چقدر زیاده کم نمیدونم، کار نداریم. خیلی ها میومدن به دلایل اقتصادی، میومدن سرزمین جدید، شانس های جدید، که اینجا سرزمین جدیدی بود، آزادی سیاسی بود، آزادی اجتماعی بود، آزادی عقیده بود اینجا و خیلی از نخبگان از اروپا اومدن اینجا، خیلی از معماران اومدن اینجا که در ساختن شهر سهیم بودن و خیلی تأثیرات مثبتی داشتن و اومدن اینجا. فضا کم کم فضای بازی بود، فضای روشنفکری بود، تا اینکه مردمان بوئنوس آیرس شروع کردن به فعالیت‌های سیاسی و اعلام استقلال کردن و در سال 1810 در این میدان اعلام استقلال کردن و گفتن که دیگه ما نمیخوایم زیر نظر امپراتوری اسپانیا باشیم و در 25 ماه می 1810 میلادی اعلام استقلال کردن و بوئنوس آیرس جدا شد از امپراتوری اسپانیا. به همین دلیل اسم این میدان گذاشتن میدان ماه می، پلازا دی مایو، یا به قول خود آرژانتینیا پلازا دی مایو. تلفظ و لهجه آرژانتینیا کاملا متفاوت و خاص هستش از بقیه لهجه، از خود اسپانیایی کاملا جدا هستش و یکی از دلایل اصلیش هم تاثیر همین ایتالیایی‌ها بوده. خیلی با آوا و وزن صحبت میکنن، خیلی اینجوری صحبت میکنن. خلاصه آرژانتین وارد یک مرحله دیگه شده بود، شروع کرده بودن به ساخت و ساز. شهرم همینجور بزرگتر میشد، مهاجران زیادی میومدن اینجا و این رشد جمعیت خب جواب نمیداد شهر این همه جمعیت رو داشته باشه. مسائل بهداشتی بود، مسائل خدماتی بود و هی بزرگ شد و اون پلن و اون شهری که آقای گارای ساخته بود در همون سال 1570 مبینی که جواب نمیداد و اونجا هم جمعیت زیاد شده بود و این باعث شد که یک سری بیماری ها بیاد. حالا چرا؟ به خاطر اینکه فاضلاب در حقیقت میریختن تو این رودخونه‌ای که از زیر خونه ها رد میشد از طریق لوله های آجری. خب این در نهایت تبدیل به این شد که در سال 1867 وبا اومد و هزاران نفر کشته شدن، هزاران نفر مردن، تلف شدن به خاطر این آشغال و این زباله و این فاضلابی که ریخته میشد توی این آب در اثر آب آلوده. و
چند سال بعدش هم در سال 1871 تب زرد اومد و دیگه زد داغون کرد شهر رو و خیلی اصلا از محله سانتلمو رفتن به سمت شمال و اصلا ترک کردن اونجا رو. اصلا وضعیت خیلی ناجوری بود. موقعی که همچین داستانی پیش اومد، همچین اپیدمی اینجا اومد، خب خیلی باید شد اینا به فکر برن که ما باید یه راه حلی پیدا بکنیم برای این شهر، به خاطر اینکه خب این همه مهاجر داره میاد و شهرم پاسخگو نیست، جوابگو نیستش. در حقیقت اینا شروع کردن به مدرنیزه کردن بوئنوس آیرس. شروع کردن به مدرنیزه کردن. در سال 1880 تصمیم قطعی گرفته شد از طرف دولت و شروع کردن به مدرنیزه کردن، ساخت خیابون‌های پهن و ساختمان‌های بزرگ و یک سیستم شهرسازی بر اساس اصول مهندسی و شهرسازی شروع کردن به ساختن بوئنوس آیرس که دیگه دوران مدرنیزه شدنشو از اون موقع شروع کرد. بوئنوس آیرس همینجوری بزرگ شد. مهاجران می اومدن، کلی ساختمان‌های زیادی هم اضافه کردن به شهر بوئنوس آیرس. بزرگتر، زیباتر شد. رشد اقتصادی خوب تا اینکه رسیدیم به ریاست جمهوری خوان پرون که شاید بشه از خوان پرون به عنوان محبوب ترین شخصیت سیاسی تاریخ آرژانتین نام برد. خوان پرون، نظامی و سیاستمدار آرژانتینی که علاوه بر اینکه یک بار وزیر کار بود، 3 بار هم رئیس جمهور آرژانتین شد و تا امروز از اون به عنوان محبوب ترین سیاستمدار آرژانتینی یاد میکنن. پرون با اینکه نظامی بود و در سیستمی خدمت میکرد که توسط کودتا به قدرت رسیده بود، ولی افسری بود اهل تفکر و مطالعه، به طوری که در زمینه نظامی چندین تألیفاتی هم از خود به جا گذاشته. پرون از زمانی که وزیر کار بود دست به یک سری از کارها زد که در راستای حمایت از قشر محروم بود. وقتی هم که به عنوان رئیس جمهور انتخاب شد، 2 برنامه اصلی داشت: عدالت اجتماعی و امداد اجتماعی، که این برنامه ها رو هم انجام داد. پرون در جامعه کارگری و قشر محروم و البته نظامیان فرد محبوبی بود. سال 1946 میشه رئیس جمهور آرژانتین تا 1955 که با یک کودتای نظامی برکنار میشه. وقتی ما از خوان پرون صحبت میکنیم نمیتونیم که از همسرش ایوا پرون یاد نکنیم، بانوی اول آرژانتین و محبوب ترین زن در تاریخ این کشور. ماریا ایوا دوراته در سال 1919 در آرژانتین متولد میشه. وقتی که ایوا نوجوان بوده پدرش فوت میکنه و به دلیل مشکلات اقتصادی مجبور میشه که به مادرش به بوئنوس آیرس مهاجرت بکنه. ایوا که از دوران نوجوانی به هنر علاقه‌مند بوده، بعد از مهاجرت به بوئنوس آیرس به یک گروه تئاتر میپیونده و کار میکنه و بعد از چند وقت هم این کار رو به صورت حرفه‌ای ادامه میده. بعد از اون وارد دنیای سینما و رادیو میشه و میشه مجری یک برنامه رادیویی بسیار معروف در بوئنوس آیرس. سال 1944 ایوا با خوان پرون آشنا میشه. اون زمان ایوا 24 سال و خوان پرون 48 سال سن داشتن. بعد از مدتی رابطه عشق و عاشقی با هم ازدواج میکنند. اون زمان خوان پرون وزیر کار بوده و بسیار هم در نزد مردم محبوب. بعد از چند وقت خوان پرون رئیس جمهور میشه و ایوا هم میشه بانوی اول آرژانتین و فعالیت‌های مدنیش رو جدی‌تر دنبال میکنه. به همت ایوا پرون زنان در آرژانتین حق رأی به دست آوردن. بنیاد خیریه ایوا پرون رو تأسیس کرد که به خانواده‌های کم بضاعت کمک میکرد. چندین بیمارستان ساخت. دانشکده پرستاری رو تأسیس کرد. شهر دانشجویی در بوئنوس آیرس رو ساخت برای دانشجویانی که از شهرها و روستاهای دیگه به بوئنوس آیرس می اومدن و توان مالی کافی نداشتن برای زندگی در بوئنوس آیرس. خلاصه ایوا کلی کار کرد در راستای حمایت از قشر محروم و کم درآمد، مخصوصاً زنان، و این کارها ایوا رو تبدیل کرد به محبوب ترین زن در تاریخ آرژانتین. البته در اون زمان در اوج محبوبیت ایوا پرون انتقاداتی هم به او و همسرش بود. میگفتن که ایوا و خوان پرون به نازیهای فراری کمک میکنند و به اونها مکانهای امن میدن و خیلی ها ایوا و خوان پرون رو متهم به همدستی با نازیهای فراری میکردن.
یکی از معروفترین نازی‌ها آدولف آیشمن بود که مخفیانه و با هویت جعلی برای سالها در آرژانتین زندگی میکرد که در نهایت توسط موساد شناسایی و به اسرائیل برده شد و در اونجا هم دادگاهی و اعدام شد. اولین و آخرین اعدام در تاریخ اسرائیل تا به امروز. خیلی ها می گفتن که بدون کمک اوا و خوان پرون غیر ممکن هستش که سران نازی بتونن در اینجا در آرامش و با یک هویت دیگه‌ای زندگی بکنن. هرچه که بود، اوا پرون خدمات بی‌نظیر و ارزشمندی رو به جامعه آرژانتین ارائه کرد. البته اوضاع همیشه خوب پیش نرفت و اوا در سن 33 سالگی در اثر سرطان فوت میکنه و آرژانتین در غم و اندوه فرو میره. مراسم خاکسپاری اوا پرون یکی از بزرگترین خاکسپاری‌های دنیا لقب گرفت. بیش از 3 میلیون نفر در این خاکسپاری شرکت کردند. بعد از مرگ پرون و بعد از چندین سال که خوان پرون توسط یک کودتا از قدرت برکنار میشه، حکومت بعدی از ترس محبوبیت اوا پرون جسد اون رو از آرژانتین میدزده و میبره به ایتالیا و در مکانی مخفی دفن میکنه، تا اینکه بعد از سالها وقتی که خوان پرون دوباره به قدرت رسید، جسد اوا پرون رو از ایتالیا به آرژانتین برمیگردونه و در قبرستان معروف ریکولتا به خاک میسپره. خوان پرون که بعد از چندین سال دوباره به قدرت رسیده بود، برای مدت کوتاهی رئیس جمهور میشه و بعد فوت میکنه و بعد از اون همسر سومش ایزابلا رئیس جمهور میشه که اون هم بعد از مدت کوتاهی توسط کودتا برکنار میشه. بعد از همسر پرون، ایزابلا یک کودتای نظامی خیلی ریلکسی انجام میشه و خورخ رافائل ویدلا به قدرت میرسه. ژنرال ارتش بوده، میرسه به قدرت و دوران سیاه آرژانتین شروع میشه که از اون به عنوان سیاه ترین دوران آرژانتین و یکی از سیاه ترین دوران ها در آمریکای لاتین و حتی دنیا نام میبرن. ویدلا که از سال 1976 تا 1981 سر قدرت بوده، در طی این زمان حدود 30,000 نفر کشته و مفقود میشن که از اون به عنوان جنگ کثیف نام میبرن و دوران بسیار تاریکی بوده. به طرز فجیحی میکشتن این مخالفان رو. مخالفان کیا بودن؟ دانشجو بودن، دانش آموز بودن، حتی مثلا دانش آموز 16 ساله 15 ساله گرفته تا دیگه هر کسی بود و کسانی که چپگرا بودن، فعالیت‌های چپ میکردن یا به هر دلیلی مخالف بودن یا عقیده دیگه‌ای داشتن، کلا همه اینا رو سر به نیست میکردن. حتی میگن که اگر شما تو دفترچه تلفنتون اسم یک نفری که مثلا مخالف این دیکتاتوری بوده تو دفترچه تلفن، شما هم میگرفتن میکشتن. بعد نه که بگیرن اعدام بکنن یا دادگاهی، میدزدیدن. چند هزار نفر فقط از هواپیما پرت شدن پایین، اینا رو میدزدیدن و بهشون دارو میزدن، یکم بیحالشون میکردن و بعد از هواپیما اینا رو پرت میکردن توی اقیانوس که اکثرا هم جسداشون پیدا نشد و کلی بچه دزدی کردن. زنانی که مخالف بودن در زندان بودن یا دستگیر میکردن یا میدزدیدنشون. بچه‌های اینا رو میدزدیدن و میدادن به کسانی در ارتش که مثلا بچه دار نمیشدن یا بچه میخواستن. چندین هزار بچه در حقیقت از این مادران دزدیده شد و هیچ موقع هم پاسخگو نبودن و هر کسی هم حرفی میزد میگرفتن اعدام میکردن. حساب بکنید از 1976 تا 81 یه چیزی حدود 5 سال شما حساب بکنید 30,000 نفر چه رقم زیادی میشه. یعنی چند نفر در روز شما یک محاسبه بکنید، یه ریاضی جمع و تفریق رو بکنید، واقعا افتضاح هستش. خلاصه کلی از این خانواده هم بودن که بچهشون صبح رفته بود بیرون، بعد از ظهر برنگشته بود و اینا میگفتن که دولت باید پاسخگو باشه، تا اینکه یک روز در 30 آپریل 1978 چند نفر از مادران این مفقود شدگان میان به همین میدان، میان همینجا در روبروی کاخ ریاست جمهوری، این ساختمون قرمز روسادا، اومدن اینجا و تحصن کردن، فقط نشستن، هیچ کارم نکردن. اون موقع هم حکومت نظامی بود، یعنی مثلا چندین نفر نباید در کنار هم جمع می شدن. اینا در حقیقت این قانون نقض کردن، اومدن اینجا
و کاری شد که اینا هر پنجشنبه می اومدن اینجا و در نهایت تبدیل شد به جنبش مادران میدان مایو، مادران روسری سفید، که در حقیقت این روسری سفید اومدن که یک حرکت ابتکاری کردن، اومدن پوشک بچه‌شون رو توی یک تظاهرات کردن به سرشون، پوشک بچه‌شون کردن، پوشک بچه رو کردن که سفید باشه، مشخص باشه، و بعد اینا تبدیل شد به روسری‌های سفید و الان هم توی همین پلازا د مایو روی زمین میشه این نماد روسری سفید رو دید که این نماد مربوط به مادران پلازا د مایو هستش. دیر تا دیر اینجا این نماد هست و کماکان اینا میان اینجا جمع میشن، مادرانی که الان حدود 80 سال سن دارن و خیلی هاشون فوت کردن و اون مادرانی که دفعه اول اومدن اینجا تذکر گرفتن، بهشون گفتن که نمیدونم جمع نشین، اینا رو دزدیدن و جسدشون هم پیدا نشد. خلاصه از اون مادران هم اینا نگذشتن، اونا هم کشتن. و من هر موقع اسم این مادران رو میشنوم و اتفاقا اینا رو دیدم و که دوباره اومده بودن جمع شده بودن اینجا، به یاد مادران خاوران میفتم و مادران کشته شده های ایران در جمهوری اسلامی. ولی در نهایت وقتی که آرژانتین در جنگ فالکلند با انگلیس بر سر جزایر فالکلند که انگلیس بریتانیا اونا رو از قرن 19 از فکر میکنم از 1880 خورده اگر اشتباه نکنم اونا رو در اختیار داره، آرژانتین با اینا وارد جنگ شد و بعد باخت، شکست خورد و این شکست باعث شدش که این حکومت نظامی فرو بپاشه، از بین بره و بعد اینا وارد یک دموکراسی شدن و حکومت بعدی شروع کرد به البته نه همشون، حالا داستان زیاده نمیخوایم وارد جزئیات بشیم. در نهایت این ژنرال ویدلا دادگاهی شد، زندانی شد و بعد این کارلوس منم که رئیس جمهور آرژانتین بود با ایران هم یه سر و سیری داشت، اینو آزاد کرد. ولی در نهایت ویدلا زندانی شد، به حبس ابد محکوم شد و در آخرین دادگاهش هم اومد و تمام مسئولیت‌های دوران خودش رو بر عهده گرفت و به حبس ابد محکوم شد و بعدم در زندان مرد. یعنی این مادران دادخواه هرچند که تمام عواملین این جنایت رو نتونستن بیارن به دادگاه، ولی اون اصلیه رو آوردن، اصلیه رو تونستن بیارن اونجا دادخواهی بکنن و بگن که آقا شما باید پاسخگو باشین، برای چی بچهای ما رو دزدیدین، بچهای ما کجاست. جالب اینجاست که ویدلا میگفتش که دنبال بچه‌هاتون نباشین، بچه‌هاتون نه زندن نه مردن، اینا مفقود الاثر شدن. یعنی با چنین وقاحتی اینطوری تنها پاسخی بود که به این مادران داغدار دادش، مادران دادخواه و داغدار. این همین خیابونیه که میگم، خیابون 9 خولیو 1816 که در حقیقت عریض‌ترین خیابون دنیا هستش. 3 کیلومتر طول این خیابون هست و 110 متر عرضشه. 110 متر، یعنی از خیلی از اتوبان ها هم این عریض‌تر هستش و چندین لاین هم هست. نمیدونم دقیقا چقدر، فکر می‌کنم 16 17 تا 16 لاین باشه و به عنوان عریض‌ترین خیابون دنیا شناخته میشه. حالا چرا بهش میگن 9 جولای؟ به خاطر اینکه گفتم 25 می اینا تلاش کردن برای
استقلال، ولی چند سال بعد در 9 جولای به استقلال رسیدن. این خیابون اسمش از روز استقلال، 9 جولای 1816. حالا می‌بینیم اون بیشتر می‌بینیم. 16 تاست فکر کنم. 1 و 2 3 4 5 6 7 8 تا خط ماشین هست اینجا. اون وسط 8 تا این وره، 8 تا هم اون وره. وسطش هم خب یک حالت بولوار مانندیه. خیلیه 110 متر. نگاه کنید اینجا 8 ردیف ماشین وایساده. البته 2 خط هم اتوبوس هست. این یک خط، این هم یک خط. اینجا هم یک بولواریه که میشه قدم زد. بعد اون ورم 2 خط اتوبوسه، 8 تا هم اون ور. کلا واقعا عریضه. چیزی که خیلی به چشم میخوره توی بوئنوس آیرس حضور پلیس هستش. مامورای پلیس خیلی جا هستن، هم توی پیاده رو و تو سطح شهر و همچنین با ماشین خیلی دور میزنن. به دلیل ناامن بودن اینجا هستش، ولی خب اینجوری یه حس امنیت میده. برعکس ایران که دیدن پلیس حس ناامنی به آدم دست میده، اینجا کشورهای دیگه، اکثر کشورها حس امنیت به آدم دست میده. هولا خب بالاخره رسیدیم به این طرف خیابون. این 110 متر طی شد و بریم این ور در عریض‌ترین خیابون دنیا. اینو میگفتم که خیلی پلیس هستش توی سطح شهر، کلی هم با ماشین میچرخن و موتور، پیاده. و علتش هم این هستش که یکم ناامن هستش. البته نه همه جا، ولی کلا همه میگن باید حواس جمع باشه، یکم ناامن هست و به همین دلیل پر هست از پلیس. خیلی هم به من میگن حواست باشه، دوربین دستته، میان و خلاصه خفتگیری میکنن. مثل همین داستانی که گفتن اگه میخوای وارد بوئنوس آیرس بشی نگرت میدارن، خفت میگیرن و موتور رو برمیدارن میبرن. خوشبختانه تا الان چیز خاصی ندیدم، ولی خب کلا باید احتیاط رعایت کرد توی این شهرها، مخصوصا شهرهای آمریکای لاتین که خیلی هاشون خطری هستش. توی مرکز شهر خیلی ها رو میشه دید که دارن داد میزنن کامبیو، یعنی اینکه پول عوض میکنن، یورو، دلار یا بقیه ارزهای دیگه. و خب خیلی رایج هست اینجا تعویض یورو و دلار. کلا داستان پول در آرژانتین، پول نقد، یکم داستان برای خارجی ها مخصوصا، به خاطر اینکه اینجا با کارت بانکی نمیشه گرفت، خیلی سخته و اگرم بانک به شما پول بده درصد خیلی بالایی برمیداره. به همین دلیل بهتره که با پول نقد اینجا عوض کرد. و پول نقدم خب تو خیابون از این دست فروشا به قول معروف یا کسایی که تو خیابون عوض میکنن به صرفه تر هستش. هرچند که بعدا میبرن شما رو به یکی از این دفترها و اونجا عوض میکنید، ولی چیزی که هست
بیشترین بزرگترین اسکناسشون 1000 تایی و 2000 تاییه، یعنی 200 یورو که عوض میکنین یک حجم زیادی از پول میده به آدم و فکر کنم این داستان برای ایرانی‌ها خیلی آشنا هستش و خارجی‌هایی که به ایران سفر میکنن. الان رفتم عوض کردم 200 یورو و کلی بهم پول نقد دادن و همه رو جاساز کردم تو کاپشن، قلمبه هم زده بیرون. و خلاصه آرژانتین یکی از کشورهایی هست که بالاترین تورم داره، بالاترین نرخ تورم داره تو دنیا، مخصوصا در آمریکای لاتین. و حتی زمانی تا چند وقت پیش نرخ تورم رسیده بوده حدود 280% که خیلی بالا هستش. البته ونزوئلا بالاترین رو داره فکر میکنن و اقتصاد خوبی نداره آرژانتین و چندین دهه هست که اینا دارن رنج میبرن از این اقتصاد افتضاح که در حقیقت علتش هم سیاستمدارانش فاسد هست. حالا با اومدن رئیس جمهور راستگرا و جدید که بهش میگن ترامپ آرژانتین، خیلی ها امیدوارن که وضع اقتصادی بهتر بشه. ساختمون رو نگاه کنین، عجب ساختمون زیباییه، واقعا زیباست. این هم از این ساختمونایی هستش که در اوایل قرن 20 اینو درستش کردن، واقعا زیباست. در بوئنوس آیرس که شما قدم میزنین انگار که دارین در مادرید و پاریس قدم میزنین، یه همچین حسی به من میده. لحاظ معماری به نظر من شبیه میکس مادرید و پاریس هستش. اینجا میشه تبلیغ چی بگم بهش، کارگران جنسی رو دید اونجا، مسائل ترق و تورقی. البته زنگ نزنی حالا شماره رو دیدیم تو فیلم و هستش. معمولا درست کردن با فلایرهای کوچیک چسبوندن به در و دیوار تا اینکه بالاخره برابکس اگه خواستن یه حرکتی انجام بدن. یکم از این حالت شلوغی مرکز شهر اومدم بیرون و دارم میرم به سمت یک محل بسیار جالب. یک کتاب فروشی هست که خیلی باحاله. با هم دیگه میریم اونجا یک ساعت، امیدوارم باز باشه و بشه همون تو فیلم گرفت. یک کتاب فروشی بسیار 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 جالبی هستش. اینجا یکی از معروفترین کتاب فروشی های دنیا هستش به نام الاتنئو، کتاب فروشی که زمانی سالن اپرا بوده. در سال 1919 اینجا افتتاح شده به عنوان سالن اپرا و چند سال بعدم تو همین ساختمون یکی از معروفترین ایستگاه‌های رادیویی بوده و بعد در نهایت در سال 2000 اینجا تبدیل میشه به کتاب فروشی که در حال حاضر جزو 5 کتاب فروشی برتر دنیا هستش از لحاظ زیبایی و بسیار هم زیبا هستش. کارهای نقاشی رو میشه روی دیوارها دید و سالن تئاتر هم بوده، سالن اپرا هم بوده و این بالکن‌های بسیار زیبا و سنی که اینجا هست دال بر وجود سالن تئاتر هستش. واقعا زیباست. اینجا حدود 12,000 تا بیش از 12,000 کتاب داره، کتاب‌های مختلف از کتاب بچه‌ها گرفته تا کتاب فلسفه و تاریخ و انواع کتاب‌ها و بسیار زیبا هستش. خیلی از علاقه‌مندان میتونن بیان اینجا هم کتاب بخرن و هم بشینن توی این مکان‌های زیبا و کتاب بخونن. یه دوری با هم دیگه بزنیم تو این کتاب فروشی بسیار زیبا، یکم نگاه بکنید با هم دیگه تا اینکه لذت ببریم از این کتاب فروشی بسیار بسیار زیبا.
توی یکی از محله‌های معروف بوئنوس آیرس مکانی قرار داره که یکی از مکانهای معروف در این شهر هستش و تقریبا هر گردشگری میاد اینجا سری هم بهش میزنه. مکانی که گذر هممون بهش میفته بدون استثناء، البته نه دقیقا در این محل، هر کسی در شهر و محل اقامت خودش داره. و قبرستان، میریم به یکی از معروفترین قبرستان‌های دنیا و معروفترین قبرستان شهر بوئنوس آیرس، قبرستان رکولتا. یک قبرستان بسیار زیبا با معماری بسیار زیبا، بناهای زیبا که آدم هوس میکنه بمیره. و این قبرستان سال 1822 به عنوان اولین قبرستان عمومی شهر ساخته شد و بعدها در اواخر قرن 19 وقتی که خیلی از ثروتمندان از محله‌های دیگه مخصوصا از سمت سانتلمو به این ور مهاجرت کردن، اگه یادتون باشه گفتم که در حقیقت یک اپیدمی اومد، وبا اومد، تب زرد اومد، خیلی از ثروتمندان اومدن به این محله و اینجا در حقیقت شد قبرستان اونها. و خب چون در یک مرحله‌ای بود، در یک زمانی بود که در حقیقت آرژانتین در حال رشد بود، از لحاظ اقتصادی و کشور بسیار معروفی هم بود، یه جورایی میشه گفتش که یک نوع رقابت هم بین این طبقه الیت یا اشراف بوده اون موقع و سعی می‌کردن که برای خودشون مقبره‌های خانوادگی و مقبره‌های خیلی خاصی رو در اینجا بسازن و به همین دلیل اینجا شده قبرستان طبقه اشراف و همچنین خیلی از ورزشکاران، سیاستمداران، برندگان جایزه نوبل و خیلی از افراد مهم آرژانتین و بوئنوس آیرس در این قبرستان دفن شدن و میشه گفتش که یکی از معروف‌ترین اینها ایوا پرون هستش که در اینجا به خاک سپرده شده وقتی که دوباره جسدش رو به آرژانتین برگردوندن، به بوئنوس آیرس آوردن، در اینجا خاکش کردن.